نه حالا باش حالا بله خواهش خدا خب به نام خدا و عرض سلام و شب بخیر خدمت تمامی شما بینندگان بسیار خوب برنامه 90 با برنامه 90 در خدمتتون هستیم. حتما می‌دونید که هفته‌ای که گذشت اصلا هفته جنجال برانگیز بود کلا. خیلی گفتن که اینجوری شده اینجوری خیلی مسائلی که به هر حال در برنامه 90 امشب به اون پرداخته میشه. اما هفته‌ای که گذشت دو تیم پرسپولیس و فضل اسپورتی برگزار شد. پرسپولیس تقریبا میشه گفت که 2 هفته بود که خب نتیجه نمیگیره. فقط شما فضل اسپورتی رو در ورزشگاه آزادی 5-2 شکست داد. همکاران تیکایی از بازی دو تیم پرسپولیس و فجر رو با گزارش بسیار با همکارم جواد خیابانی آماده کردم به اضافه صحبت‌ها که علی پروین سماعی تیم پرسپولیس و غلام حسین پیرانی سماعی تیم فجر با هم برمیگردیم در خدمتتون. یه بار دیگه بازیکنان پرسپولیس جواد کاظمیان رو به دروازه فجر جواد میدانه به دیرکه دروازه برخورد میکنه. عجب شوتی میزنه جواد کاظمیان. در برگشت کریم باقری یه نفر راش انجام میذاره. کریم یه شوت توی دروازه گل پنجم برای پرسپولیس. در خدمت جناب آقای علی پروین هستیم سماعی تیم فوتبال پرسپولیس. آقای پروین خسته نباشید. درسته که امروز فجر بازی رو باخت ولی واقعا شما هم خیلی خوب بازی کردید. نظرتون راجع بازی چیه؟ والا آقا ما همونجوری که گفتیم هفته به هفته بهتر میشی. همینجوری هم شد آقا امروز دیده 5 تا زدیم دهن فضا سرویس کردیم رفت آقا تموم شد. من به این بازیکنام هم گفتم آقا تماشاچی که میاد تو استادیوم فقط به عشق شما میاد. یا اینکه خوب بازی میکنید یا همتون رو با جارو پرسپولیس میندازم بیرون اصلا خودم میرم تو زمین. آقای پروین الان به نظر شما پرسپولیس به مرز آمادگی رسیده یا نه؟ والله ماشاءالله الان بچه‌ها ما 70% آمادن یا 40% دیگه مونده 100% بشین ان شاء الله. بهشون هم گفتم آقا بازی لیگ 30 تاست 28 شاشو ببازیم فدای سرتون دوتا استقلال بزنه قهرمانی. در خدمت جناب آقای غلام حسین پیرانی هستیم سماعی خوش اخلاق تیم فجر اسپورتی شیراز. آقای پیرانی درسته که امروز فجر بازی رو باخت ولی واقعا خیلی خوب بازی کرد. نظرتون راجع بازی چی است؟ سلام علیکم. والا بچهای ما خوب فوتبال کردن دستشون در نکنه. بچه‌ها هم خوب فوتبال کردن اونم دستشون در نکنه. زمین چمن لیز بود الهی که گردنشون بشکنه. تماشاچی‌ها خوب فوش دادن اینا دیگه فوق‌العاده دستشون در نکنه. و دروازه‌بان ما بیورزه بود انشالله که بره زیر تریلی. ولی به هر حال فجر اسپورتی به ذاتش همینه. شما نگاه کنید استقلال 30 میلیارد خرج کرده پرسپولیس 30 میلیارد خرج کرده ولی خدا شاهده بجون بچم خدا وکیل من 3500 تومن خرج کردم. آقای پیروانی شما همش در طول بازی اعتراض داشتید نسبت به صحنه میگفت پنالتی. واقعا پنالتی بود یا والا پنالتی بود یا نبود خدا بهتر میدونه. ان شاءالله که برنامه 90 نشون میده این داور روسیه میشه. ولی شما نگاه کنید بین الله خدا وکیل خدا به سر شاهد خدا وکیل معلق قسم خوردن نیستم خدا وکیل. ولی خدا وکیل ما امروز مقابل پرسپولیس مظلوم بودیم. 3 تا بازیکن مصدوم داشتیم 4 تا بازیکن مرحوم داشتیم خدا بیامرزتشون ان شاء الله. 3-4 تا بازیکنامون دیشب عروسیشون بود و جمعی از بازیکنامون به خدا برای اولین بار بود میدون آزادی به چشم میدیدن. با این شرایط اومدیم بازی کردیم و من بچه‌ام راضیم. خب خیلی ممنون. بیشتر غلام حسین پیرانی یکی از بهترین مربی وطنی است که همیشه در کارش موفق است. امیدوارم که همیشه اینجوری موفق باشه. اما که همکاران پیام بازرگانی آماده کردن بعد با مهمون تلفنی برنامه در خدمت خودتیم. پارزیکولا دلچسب و گوارا با لیکومولی بهتر برانید. روغن موتور لیکومولی آلمان. خب خیلی ممنون. اما در بخش بعدی برنامه همونطور که بهتون وعده داده بودیم مهمون تلفنی امشب ما کسی نیست جز آقای علی دایی که پشت خط هستن. میخوام که پیرامون 3 هفته پیش دیدار تیم‌های پرسپولیس و سایپا اتفاقاتی که در اون بازی رخ داد با هم صحبتی رو داشته باشیم. آقای دایی صدا من شبتون بخیر. آقای دایی صدا من شبتون بخیر. صدا من میاد.
آدایی اتفاق قطعه باشو آقا شبتون بخیر. عادلانه سلام دارم خدمت تمامی بیننده بسیار خوب برنامه 90 در خدمت شما هستم. بفرمایید. ببخشید آدایی بعد موقع ما دامتون شدیم خوابیده بودید. آقا به شما چه ربطی داره داداش؟ خیلی عذر میخوام اگه من تو زندگی شما دخالت میکنم. آقا چقدر زود عصبانی میشید. ما فکر که پیرامون 3 هفته پیش دیدار تیم‌های پرسپولیس سایپا و اون ضربه سر وحشتناک شما به صورت 6 رضایی زدید. همه کارشناس‌ها داوری گفتن علی دایی باید از زمین اخراج می‌شده ولی اینجوری نشده. کلا به نظر این حرکت خیلی قشنگ نبود. قبول دارید دایی؟ آقا فداست بود. خیلی عذر میخوام، خیلی ببخشید. شما فیلم بازی رو بازبینی کنید. از اول بازی تا آخر بازی آقای شهزاده دایی اومده داره پیرن منو میکشه. میگم داداش قلبونت بلم فدات بشم، هم قد منی هم وزن منی، یک هفت گلگی بخوابونم تو صورتت. داله فولت میده تل توپت میگه. ضمن من به صورت آقای شهزاده دایی اصلا ضربه نزدم. آقا چجوری میگی ضربه نزدم؟ حداقل 60 میلیون نفر دیدن که ضربه زدی. همه مطمئنم که میگن شما باید اخراج میشده. آقا فداتی بود داداش، من ضربه نزدم، من با کلم ایشون هدایت کردم. آقا اگه اینجوری باشه خب زیدان هم برمیگرده میگه تو جام جهانی با کلم ماترازی رو هدایت کردم. این یکی حرف میزنه اون یکی حق بر خودش حرف. قبول داری؟ آقا فداتی بود خیلی عذر میخوام، خیلی ببخشید. همه بدبختی زیر سر شما. برگشتی گفتی تو دام دهانی زیدان با کله زده تو صورت ماترازی هم از تحصیل علی دایی بوده. من گفتم تحصیل علی دایی بوده. حاضر قسم بخورم یه حرفو نزار. آقا فداتی بود داداش قسم نخور. من باز پاتم باز. نشون به این نشون گفتی تو بازی زیدان هم بغلت ماترازی لست داده، ماترازی در گوشی بهش گفته علی دایی، اینم خوابونده تو صورت. درسته منم به پسر شما حرف بزنم؟ آقا حالا کار نداریم. میگن راست میگن که سوت پایان بازی تیم‌های پرسپولیس سایپا رو داور نزده شما زدی. من سوت زدم. خیلی عذر میخوام، اصلا سوت زدم بلد نیستم. در طول عمرم یه بار سوت زدم اونم اینجوری شد. ولی دست زدن رو خیلی خوب. اما بخش بعدی برنامه صدا دیگه دخیل نیست، فقط حرکت هست و حرکت. قبل از پخش جام باشگاهی اروپا، اول بازی بین دو نیمه، آخر بازی حرکت آهسته یا اسلو موشن مربیان، بازیکنان و داوران در فوتبال نشون میده. مربی مثل آقای کاپلو، فرگوسن، هیتسفیلد غیره و غیره که توی تلویزیون پخش میشه، اسلو میشه، برمیگرده، تکرار میشه. اینو تقدیم شما عرض میکنم به افتخار خودت، پدرت، مادرت، کسی که دوستش داری و دوستت داره. یه دست جانانه بزن که بریم سراغ.